قلعه تاریخی فلک الافلاک در شهر خرم‌آباد. این قلعه از آثار تاریخی دوران ساسانیان به جای مانده که در چندین دوره‌های مختلف مورد استفاده بوده. شهری به نام شهر شاپورخاص در اینجا ساخته شده بوده. اون شهر خراب میشه و از این شهر فقط همین قلعه به جا میمونه که در حکومت‌های مختلف مورد استفاده قرار میگیره. در دوره آل بویه، صفویه و دوره‌های حکومت‌های مختلف مورد استفاده قرار میگیره و مخروبه میشه که در طول زمان مرمت میشه و امروزه یکی از زیباترین جاهای تاریخی و دیدنی خرم‌آباد است. همراه با موزه و خود اون قلعه.